دختر فروشی گم شوه که آمدیم در بنیاد خیریه شهدا ثبت نام کردیم. خوشحال هستم برای اینکه امروز جشن عروسی سما فرشتگان سه یک زوج جوان. خدای متعال می فرماید که عید قدیر یکی از برترین عیدها در بین عید سعید اضحی و عید سعید فطر. شما داشته باشین که هر زوج که 101 زوج اینجا قرار داره، برای هر زوج 48 قلم جهیزیه کامل توزیع نمودن. به نام خداوند به نهایت مهربان، سلام و درود خدمت تمامی شما هموطنان عزیز. امید دارم که جور صحتمند و سر حال باشین، کنار فامیلاتون خوش و خرم باشین. دوستان عزیز، ما صمیمی هستم با یکی دیگر از برنامه‌های جالب و جذاب از طریق چینل یوتیوب اینفو فن در خدمت شما قرار گرفتیم. دوستان عزیز، قسمی که شما مشاهده میکنین در دو طرف ما و پشت سر ما موترای گلپوش است. خود گفتین که چی گپ است امروز؟ امروز دیگه عروسی‌های دست جمعی است که ما امروز آمدیم این کار خیر بر شما به تصویر بگشم. قسمی که شما مشاهده میکنین چند تا از موترای گلپوش است که تا جایی که من البته حساب نمیشه بیشتر است، زیاد است. من نمیفهمم چند زوج است که دیجا آمدن امروز عروسی میکنن. از خودشون پرسان میکنیم، واقعا خوب است در این شرایطی که دیگه حالا دیگه اقتصادا ضعیف است، اما باز هم بعضی از بنیادای است که عروسی های دست جمعی میگیرن. شما همچنان بیننده برنامه ما باشینک. ما میریم امتا به طرف سالونی که امروز عروسی دست جمعی برگزار شده، ببینیم چند زوج است مصرف شکی داده. شما همچنان بیننده برنامه ما باشین. در ادامه برنامه هستیم و قسمی که شما مشاهده میکنید نمی چه مولوی صاحب استاد است، می خوام نظر شون در باره عروسی دست جمعی پرسان کنم. سلام علیکم مولوی صاحب. و علیکم السلام و رحمت الله و برکات. علیکم السلام و رحمت الله و برکات. خوش آمدین بازم به امروز به محفل خوش آمدین. الله خوشاله که جزاک الله و تاسو په خیر راغلی. الله خوشاله که شکر سلامت زنده باشی. امروز میشه بر ما بگوینه که ای عروسی دست جمعی کی حمایت کرده، کی گرفته؟ چی ندارم؟ ماشاءالله دغه ودونه چې اجتماعي ودونه شوی دی ډېر ښایسته کار شوی دی. دلته یو حاجي صاحب دی، خیره بنسټ لري، نو تقریبا 101 ودونه تیار شوي دي او یقینا دغه ډېر ښایسته کار شوی دی، ډېر بهترین کار شوی دی. دا د ملت سره یو همکاري ده، ځکه ډېر فقیران غریبانو موږ معلومات وکړو. تقریبا په دغه ودونو کې داسې خلکو چې 15 کاله یا 4 کاله د ودونه ناستو په کورو باندې، او د سره 15 کالو کې د دې وس نه و چې د خپل ودونه کړی وي. نو دغه اجي سي تر الله تعالی اجر ورکي، بلکې موږ د نور ملت نه او د سیمادار خلکو نه تجارانو نه د خلکو نه موږ یو هم یو درخواست دی یو رولی په فضا کې چې تاسو دغه شنه همکاري وکړي. بعضي داسې زموږ خويندې شته چې په کورو کې زړیږي، زموږ ورونه دی چې هغه وس نه رسیږي چې واده وکړي. نو دلته د خدای پاک اجر ورکي، دا کار ډیر ښایسته کارو او خدای پاک دې دا وټول لا تم هم اجر ورکړي دي. وټول لم ماشاءالله ډېر همکاري سره کړی ده. موږ معلوماتو کې تقریبا د کې 101 ودونه دي، د 101 ودونه د ټول د 1 لک روپیا غستې دي. دا یو ډېر غټ همکاري ده. یقینا د وټل والا شکر هم پکار ده، او دا کم خیره بنسټ والا چې د کماجی صاحب دی دویم شکریا پکار ده، او تاسو ته خدای اجر درکړي مهرباني. نام خدا مصرف بسیار زیاد هم شده که چند زوجی که البته مولوی صاحب گفتن که امروز گرفته شده. میشه بر ما بگوین که یک عروسی اسلامی چگونه باید باشه؟ د ودونه خو چې دی اصلي د واده د سنت طریقه ده. د آدم علیه السلام نه واخره د 1 لک سلیر زره کم زیات انبیاو ټول ودونه کړي دي. مختلف پیغمبران ودونه کړي، زموږ خو پیغمبر اسلام یو لس ودونه وو ژوندي، یو په وفات شوی وو، او د پیغمبر اسلام سلور مبارک لورګار دا واده شوی دی. دا یو سنت عمل دی، بهترین عمل دی. باید که زمون غمی که زمون خادی وي چې دا سنت طریقه وشي، نو د کې الله انسان ته اجر ورکوي. اوس که موږ ودونه کوو، دا واده یو بهترین عمل دی، سنت عمل دی. که د پیغمبر په طریقه باندې وشي، نو په دې کې هم اجر دی، هم ثواب دی، هم د دنیا چې مقصد غم پوره کیږي.
خو دغه منکرات او ناروا سيزونه دا باید منشي ځکه چې دغه سيزونه چې دي د انسان د دنیا او د آخرت د نقصان سبب جوړيږي. تشکر از شما، سلامت زنده باشین. همینجا یکی از هموطنهای دیگه ما استاده هستن که میخوایم دربارشون درباره محفل ازشون پرسان کنم. میشه در نخست خود معرفی کنین؟ سلام علیکم. سلام علیکم، مسعود سلطانی هستم، مدیر اداری وطن. بسیار خوب، مدیر هم هستین که دیگه اینه. امروز میشه بر ما بگوین چقدر مراعات از همی بنیاد کردین که آمدن عروسی دسته جمیلگی؟ آیا مراعات کردین؟ مراعات ما 100% مراعات کردیم. ما متفاوت است از عروسی های دیگه، شاید از اینایش بالا باشه. با اینا بعد بسیار زیاد تا جای بوده ما کوشش کردیم حتی مصرف ما را امور بسیار یک چیز ناچیز از اینا بگیریم. مثل عروسی های دیگه متفاوت است، چون در عروسی دست جمعی است، 101 عروسی داماد است. ما از طرف اداره هتل از رئیس ما همی همکاری بسیار زیاد کرده. این به خود از بنیاد معلوم است که هتل آرینا کابل همکاری زیاد خودانه در برگزاری مراسم کرده. میشه بر ما بگه این محفل اساس چند تا چند ادامه خواهد داشت؟ محفل شروعش در ساعت 9 بجه تا ساعت 1 بجه که بعد از غذا مراسم ختم میشه. بسیار خوب، ای گفتن که تا ساعت 1 بجه حتما دیگه نان چاشت هم زیر نظر گرفته. بله ها، نان چاشت هسته. بسیار خوب، اگر در آخر کدام حرف باشه کدام پیام باشه کمری ما در خدمت شماست. تشکر، زنده باشین، سلامت باشین. تشکر از شما کمری ما صحبت کردین، قربانتان، سلامت زنده باشین. بله دوستان، از شما بیننده برنامه ما باشین. ما اومدیم در سید است جمعی که واقعا امروز کار نیک شده. البته چنین بنیادای همچنان است که غم از هموطنای ما را میخونن. واقعا امروز دیگه اقتصادای یک ذره نسبتا ضعیف است. امو بچه یا پسر که میخوای عروسی کنه به خاطر اقتصاد ضعیف نمیتونن عروسی کنن. شما بیننده برنامه ما باشین، ما میریم به طرف سالن. بله دوستان عزیز، در ادامه برنامه هستیم و اینکه عروسی دست جمعی امروز برگزار شده واقعا خوب است. همین عرف عنعنات که واقعا زیاد است و مردم نمیتونه به خاطر عروسی کنن یک ذره مشکنن. شما همین جا بعد پیش عروس داماد میخوام امروز صحبت های داشته باشم که چی گفتنی دارن. سلام علیکم بیاد. سلام علیکم، خوب است؟ خوب است، سلامت بخیر باشین. تشکر، سلامت زنده باشی. در خصوص میشه بر ما بگین چند سال نامزد ماندی؟ یک و نیم سال. چی باعث شد که شما بیاین در عروسی اشتراک کنید؟ همی عقیده های خرافاتی را میخوایم گم شوه که دختر فروشی گم شوه، که آمدیم در بنیاد خیریه شهدا ثبت نام کردیم. بسیار بنیاد خوبی بود، بسیار همراهی کردن، بسیار کمک کردن، زحمت کشتن بلده ما. جهانی سپاس از بنیاد خیریه شهدا. میشه بر ما بگوین که از قوم و خشا شما چند نفر حق داشتین که باید خبر میکردین در عروسیتان؟ 25 نفر. فیزیتی زیاد هم از من به نظر در فکر می آمد که شاید فقط عروس مادر فامیل عروس فامیل داماد باشه، اما نه، 25 نفر از عروس از هر دویتون 25 نفر دیگه، از عروس هم از داماد، از هر دویش 25 تا. آیا کدام چیز به خاطر جز یا تویانه بر عروس دادن بودی؟ آره دادن. چی چیز شما قالین بودن، ماشین لباسوی بودن، جاروی برقی بودن دیگه، وسایل کارداش بس خانه بودن، خیلی چیزایی بودن. بالاخره چی بودن؟ ظرف بودن، دیگه چمدان بودن، خیلی چیزایی بودن. یا لیستش یادم رفته فعلا. چقدر رضایت داری؟ چقدر خوب است که امروز چنین البته عروسی ها برگزار شود تا همی عرف عنعنات بی جایی که در افغانستان و در بعض از کشورها هست دیگه بخی خلاص شود. ولو بسیار خوش که خیلی زیاد هستیم. ما همزی بنیاد خیریه خیلی خوشحال هستیم. تشکری خاص میکنم دوم از تلویزیون شما، تشکری میکنم. تشکر از شما، سلامت باش، جور باشین. بله دوستان، از قسمت شما مشاهده میکنم نمیجه چند 101 زوج است، عروس و داماد است که امروز بخی عروسشان برگزار میشه. ناگفتن اما نه که امو جیز یا تویانه که به سر دختر میمونده باشن و این بنیاد به گردن گرفتن و برشان میتن. واقعا جای خوشی و خوشحالی است که امروز میبینیم که هموطنای ما جوانای ما به مراد دل خود به عروسی خودان میرسن. شما بیننده برنامه ما باشین، اینم عروس و داماد که عروسیشان برگزار شده، بیننده برنامه ما باشین. دوستان عزیز، قسمی که بر شما دارم، نخست گفتم که در عروسی دسته جمعی امروز البته برگزار شده، قسمی که مولوی صاحب گفتن که 101 جور زوج آمده و من نمیفهم که
از فامیلای عروس و داماد کیها آمدند. ببینم از خودشان پرسان میکنم و چقدر خوش هستند، چند سال نامزد ماندن. از خودشان پرسان میگم شما ببینید برنامه ما باشین. هم تا استا استا میرم به طرف عروس و داماد. سلام علیکم پدر. سلام. خوب هستین سلام؟ بخیر سلامت. تشکر سلامت زنده باشی مبارک باشه عروسی دارم. سلامت باش زنده باشین. شکر که شما به مراد دلتون رسیدین. میشه برام بگوین که چند سال نامزد ماندین؟ ما 2 سال نامزد ماندم. 2 سال نامزد ماندین؟ بله. چی باعث شد که بیاین درسی دسته جمعی اشتراک کنین؟ باعث شد که خب به یک چیز هسته که هر چیز خداوند خودش برابر میکنه. خب من خودم هم که البته ایران بودم دیگه، این برادر کوچیکم بود دیگه، اما بعد دنیم دفتر رو پیدا کرده و اونم چه ثبت نام کردیم. یا من خیلی خوشحال هستم از این خیریه بنیاد شما دا از همکارایش از کل اینا خیلی خوشحال هستم. واقعا برای کل جهان خوب است، بهترین عروسی رو برگزار مونه و بدون مصرف کلام هیچ گپ دیگه این نیست. چی ویژگی داره این عروسی دسته جمعی؟ بر شما چی ها رو در نظر گرفتن که بر شما این عروسی رو برگزار کردن؟ چی رو در نظر گرفته بجز از عروسی؟ بجز از عروسی دیگه جایزه چیزا هم داره. بعد دیگه خب بهترین عروسی دیگه ما در قوم ما تا آن زمین چون عروسی برگزار نشده بود و ندیده بود، از هر نگاه بهترین عروسی. یک چیز هم میخوایم پرسان کنم، بر شما چند امو چی میگن تو یا نمانده بود؟ یک پیسه مقدار پول میمانند چند مانده؟ خب اول که خب ما یک گپا نبود، خود زیاد بود. بعد اینجا که آمدیم ثبت نام کردیم بین خورجی ها را آمدیم دیگه زیاد نگفتم. اما خیلی که بر خود عروس بیتونه یک جایزی پدر مادر شو بگیر همه خلاص دیگه. تشکر از شما کنید این عروس تو گپ میتونه والا دیگه مربوط خودش میشه که صحبت میکنه یا نمیکنه. در دست خودش هست. سلام علیکم خواهر عزیز. سلام خواهر. خوب هستین صدمه؟ شکر. مبارک باش عروسی شما. زنده باشید. خب شما چقدر رضایت دارین از این عروسی دسته جمعی؟ آیا بعضا ممانعت کردین که من عروسی نمی کنم در عروسی دسته جمعی باید اگر عروسی تنهایی برم بگیرین؟ نه ما همیشه گیم ما قبول هم. ما همیشه گیم بسیار سر تشکر از اینکه امروز صحبت کردین. یک سر بگم افهام تفهیم بیشتر درست نمیشه به خاطر سر صدا بیشتر است و همیشه دیگه هر دقیقه البته نگفته نمونه که ها به سر میارن برای مهمان ها میدن و همیشه دخترک های بسیار معقول زیبا همچنان هستن که اینا رو بگویم اینا به پذیرایی حتما استاده شدن. سلام علیکم. خوب استی سلام؟ نامک چی؟ زهرا. زهرا جان نام خدا خوب با جرات از زهرا جان. چی؟ خواهر عروس استی یا داماد؟ اسکرم. چطور خیلی آمدی؟ کی آوردی؟ کی آوردی؟ امروی کی آمدی؟ مادر جان؟ میخوایم امروی یکی از دخترک های دیگه میچه صحبت کنم. سلام علیکم خوب هستی؟ بله. نامک چیز؟ زینب. زینب جان امروی کی آمدی؟ از مادر خود. قومای داماد میشی یا قومای عروس؟ ایچ کدام. ایچ کدام هست؟ های کی آوردی؟ کی آوردی؟ مادر جان؟ تشکر از خودت. سلامت زنده باشید. بله دوستان عزیز، قسمه که شما مشاهده میکنید نمیچه دخترک های بسیار مقبول هستن که حتما اینو به پذیرایی یا عمود تراره خواندن آمدن. من اکثر بلند بلند صحبت میکنم شما حرف های من رو داشته باشید. نمیچه دخترک های مقبول نگه پیران های عروس بشیدن. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستی سبنا؟ بله خوب هستم. شکر که خوب هستی. نامه که چی؟ نام حسیبه. حسیبه جان چقدر مقبول شدین؟ تشکر. لباس هایی کی خریده؟ همه برنامه سما فرشتگان سه. بسیار خوب بسیار خوب. شما از قوم های عروس هستین یا از داماد؟ از هیچ کدامش برای فرشتگان شرکت کردیم. بسیار خوب بسیار خوب. حتما کدام ترانه زیر نظر گرفتین که بخوای بخوانید؟ ترانه میخوانید؟ نخوای. اما تو به خاطر بنموت آمدین درست؟ بله. یک کم مقبول شدی. تاجت هم حتما نمونا خریده دیگه مو بنیاد بله. بسیار مقبول
بسیار شدی، بسیار زیبا شدی. کدام چیز تحفه داری که بخوانی بر ما؟ کدام ترانه، شعر، چیز؟ ترانه ندارم، خوشحال هستم برای اینکه امروز جشن عروسی سما فرشتگان سه یک زوج جوان شرکت کرده و ما میخواهیم همه در این عروسی سما فرشتگان سه جمعیم شرکت کنند. من امروز خیلی خوشحال هستم که یک زوج جوان در اینجا شرکت کرده است. بسیار کار نیک شده. تشکر از خودت کمرون بسیار کردی. نام خدا. بسیار یک دخترک با جرات بود. همیچه دخترک های دیگه همچنان هستن که چند دخترک ها البته لباس های یک رنگ کشیدن به خاطر زیبایی محفل. شما بیننده برنامه ما باشین، ما میخواییم از این محفل کبروس برگزار شده بر شما برنامه داشت. در ادامه برنامه هستیم دوستان هستیم همیچه کنارم یکی از هموطن های مستود هستن، میخواییم معلومات درباره عروسی دوست جمعی از شما پرسان کنیم. سلام علیکم خواهر عزیز. سلام و درود خدمت شما گرداننده موفق و تمام بیننده های عزیز ما که از طریق یوتیوب چینل شما بیننده ما هستند. امروز عید غدیر است. عید غدیر را خدای متعال می فرماید که عید غدیر یکی از برترین عیدها در بین عید سعید اضحا و عید سعید فطر هست و هر محفل خوشی که در این روز مبارک تجلیل شود باعث افزون نعمت و برکت در زندگی ما خواهد شد. امروز بنیاد خیریه شهدا محفل عروسی دست جمعی 101 زوج جوان را برگزار کردند که این باعث مرز شکنی و عرف شکنی در بین رسم های منفی است که در بین جامعه ما جا گرفته. این جوانایی را که شما میبینین که آمدن در این محفل دست جمعی ازدواج میکنن و شریک شدن، اینا برای تمام جوانای کشور و تمام جوانای مسلمانان میگه که ما الگوهای شما هستیم و ما کسایی هستیم که تانستیم موفق شویم و عرفهای کمرشکنی که در جامعه هست، در فرهنگ ما هست، میتونیم بشکنیم و ما میتونیم با همچون برنامه های صرفه‌جویی در مراسم ما داشته باشیم و به خاطر یک روز عروسی نه زندگی بسته عمر خود را خراب نکنیم. میشه بر ما بگید شما مسئولیت کدام بخش دارین؟ آیا از قوم و خیشای عروس داماد هستین یا یکی بر شما از طرف بنیاد مسئولیت داده شده؟ ما فیضی بخش همکار تدارکات بنیاد خیریه شهدا هستم که با جمع از خواهران در اینجا بخش تدارکات را پیش میبرم. امروز بیش از 100 جوان از طبقه ذکور بخش انتظامات را پیش میبرن و همچنان بیش از 100 عضو از طبقه اوناس همچنان در اینجا بخش انتظامات هستن که در بخش های متفاوت بخش تدارکات انتظامات اینجا را پیش میبرن و ما بسیار خوشحال هستیم که در همچون برنامه پربرکت و خوب و خوشی شرکت کردیم. بله دوستان، البته یک در سر صدا بیشتر است. اگر امینا یک سر صدا پایین تر شد ما میتونیم بیشتر صحبت های داشته باشیم. صدا شاید بیه یا خیر. آها، من بیشتر میخوایم امروز شما صحبت داشته باشم ولی که دیگه یک ذره سر صدا بیشتر است من نمیتونم امروز شما صحبت داشته باشم. میشه در آخر بر ما بگوین بجز از این که محفل امروز گرفته شده دیگه کدام چیزا رو در زیر نظر بر عروس داماد گرفتن؟ بنیاد خیری شهدا با این برنامه ای که گرفتن، با این مراسمی که گرفتن، برای هر زوج که 101 زوج اینجا قرار داره، برای هر زوج 48 قلم جهیزیه کامل توزیع نمودن و این محفل عروسی را با تمام مراسمش برای عروسای محترم، برای زوجای محترم ترتیب دیدن و ما هم اکنون شاهد کیک‌های آینه‌مصاف عروسا هستیم که 100 جوان از طبقه ذکور و اناس اینا را برای عروسا ترتیب دیدن و میارن. تشکر از شما. خواهش میکنم موفق. بله دوستان، از قسم که شما مشاهده میکنید بر هر زوجی که امروز در نظر گرفتن که عروسیشون را بخیر تشریف کنن، کیک‌های در زیر نظر گرفتن که طبقه اوناس هم از طبقه ذکور و مسته و خدا کنه صدای ما رو شما زیادتر داشته باشین. یک ذره البته صدا بیشتر است و اونم میتونه بگه بیشتر داشته باشین که هر کدامی از اینا امروز البته به خاطر آینه مصاف بر عروس داماد گرفتن. طبقه ذکور و مسته و طبقه اوناس هم است و خدا کنه صدای ما رو شما داشته باشین که کارا بردن. ان شاء الله حتما دیگه به خاطر آینه مصاف هست که میبرن چی میکنن واقعا.
بله دوستان، ما را بیننده باشید به خاطر صدای ما بیشتر نمی باشه، بیننده برنامه میمونه. بله دوستان، از در ادامه برنامه است قسمی که شما مشاهده میکردین دیگه سال نام خدا ازدحام بیشتر بود و گرمی هم هستن ناگفتن، اما قسمی که ما از مسئول اینجا پرسان کردم گفتن که 4 سالون را به یه عروسی اختصاص دادن. بیشتر معلومات از هموطن ما پرسان میکنیم، در نخست میشه خود معرفی کنن و بگوین که مسئولیت کدام بخش دارن. سلام علیکم بیادر. سلام، خیر خوب هستین؟ بخیرین. تشکر، سلام، زنده باشین. میشه خود معرفی کنین و بگوین مسئولیت کدام بخش دارین. خب بسم الله الرحمن الرحیم، اسم قمرالدین، تخلص حسنی، از ولایت بدخشان، مقیم ولایت کابل، اینجا زندگی میکنیم و یکی از عضو بنیاد خیریه شهدا هستیم. دیگه و بنیاد خیریه شهدا راجع به اگر معلومات بدیم نمیتونیم که در ظرف چند دقیقه راجع به این معلومات بدیم، ولی میتونیم مختصر راجع به بنیاد خیریه شهدا و راجع به این برنامه و محفل امروزی چند نکته را حضورتون بحث کنم. اول این که بنیاد خیریه شهدا از سالهای سابق فعالیت های خود را آغاز کرده داشته، نه تنها در بخش عروسی های دست جمعی، بلکه در کمک رسانی ها، در اثنای شدید که مردم در فقر بدبختی بودند، دیگه به چی به ولایت، به مرکز چی به ولایت ها، دست مردم غریب و غرابات را گرفتند، چی از مردم های مختلف را، تاجیک، افغان، هزاره، هر قومی را دستشون را گرفتن و اون مسئله کمک راستنشون جدا مسئله. مسئله سومین مسئله که در بخش های عروسی ها، این مرحله سومین مرحله است که این عروسی ها برگزار میشه و در این مرحله امروز ما در روز عید غدیر خم قرار داریم که عید غدیر خم برای مردم اهل تشیع یک عید بسیار با ارزش با اهمیت است که در با امین اساسی اهمیت بودنش هست که امروز 101 تا جوان را عروسیش برگزار میشه و در این محفل خیلی از مردم شرکت کرده و به خودتان معلوم است موترها در زیر و مردم در چند طبقه از اینجا قرار دارن و برای هر زوج احتمالاً که شاید یک لگ افغانی هزینه بشه، زیادتر از او باشه و کمتر نباشه، این مصرفا به خاطر این از زوجه هاست و میخواد هنگین بنیاد پیامبر، بنیاد خیریه شهدا تصمیمش این است که همین رسم رواج های انعناتی که واقعا پسند مردم نیستن اونها برکنار برطرف شود و این رسم رواج ها در بین مردم ابلاغ شود، رسانده شود تا اینکه از اینها استفاده کنن و اون دفترچه ورق زدش پوشانده شود و یک دفترچه جدید باشود تا اینکه مردم از این را مید بتانند که مشکلات خود را، عروسی های خود را با شن شوکت منظم اساس چکنن حل بکنن. بله. میشه برمون بگوین که چند سالون از آرینا کابل برای این عروسی دست جمعی شما اختصاص دادید؟ این برای این عروسی دقیقا واقعا نمیفهم، ولی شاید از 30 تا هم زیادتر باشد، چون خیلی تجمع مردم هم زیاد است، این را باز یک تعداد دیگر خوبتر بهتر میفهم. واقعا ما از اون تصوری که میکردم خیلی زیاد است. بله دقیقا قسمی که شما گفتینک و در حدود چقدر نفر امروز اشتراک داره در عروسی؟ ما چون که چند هزار ایش هم دقیق نمیتونم گفتن، چون از چند هزار به بالا است، زیاد است. تشکر از اینکه امروز مصاحبت کردید. اگر در آخر کدام حرف باشه بفرمایید. خیر باشین، تشکر. ما هم از شما خواهشیم از رسانه ها این است که همچین برنامه هایی را که میبینید در هر گوشه و کناری، چی در مرکز چی در ولایت، اینها را پخش نشر کنین، اینها به گوش مردم رسانده شوه تا اینکه اینها مورد پسند مردم شوند و از اون رسم رواج هایی که بی معنا و بی مفهوم است از اونها دست کشیده و به اینها رو بیاورن. تشکر، سلام، از زنده باشین، موفق باشین. بله دوستان، از قسمی که شما مشاهده میکنید روسی هستم که 101 زوج به مراد دل خدا امروز رسیدن. یکی از هموطنان ما استاد هستند که ازشون صحبت های امروزشون می داشته باشیم. سلام علیکم بیادر. سلام، زنده باشین، خوب هستین؟ تشکر، زنده باشین. تشکر، سلام، من زنده باشین. شکر که شما همچنان خوب هستین. میشه خدا معرفی کنین و بگین مسئولیت کدام بخش دارین؟ سعادت هستم از اعضای بنیاد خیریه شهدا، از کسایی هستم که در از جمله حیات خرید هستم و در ضمن مسئولیت آشپزخانه به دوش هستم. بسیار خوب، آشپزخانه گفتین دیگه. وقت غذای چاشتم شاید دیگه نزدیک شده بره. فعلا چاش است، فقط 5 دقیقه از 12 تیر است چاش شده. ما میخواهیم که شروع کنیم به خیر غذا را.
به نظر شما در حدود چقدر هزینه کرده باشه این عروسی؟ هر زوج در حدود 41,379 افغانی مصرف برداشته که بیشتر از 101 زوج است که بالاتر از 4 میلیون افغانی در این هزینه شده. تقریبا در حدود بالاتر از 70 نفر در این دو ماه این پروسه را پیش بردن، زحمت کشیدند، هیئت خرید در قسمت خریداری کوشش کردند که عالی ترین جنس را پیدا کنند و نازل ترین جنس را بخرند و در قسمت در هر کار همین قسم موضوعات فرهنگی است، موضوعات خرید آشپزخانه، مواد آشپزخانه است، همگی در بخش خود خیلی زحمت تلاش کردند. از غذاش بر ما بگوین، غذاش دقیقا من نان و چاشت هم آماده کردن و گفتن که بر مهمون ها نان غذا داره، سه قسم سالند است و برنج است، در پهلویش پیپسی او معدنی داریم. این کمک ها از طرف خیرین عزیز هم از داخل هم از خارج توسط تجاران توسط خیرین این کمک شده که ما از طریق مایی که شما از طریق تریبون شما اظهار سپاس و امتنان میکنیم و تقاضای ما خواهش ما از بزرگا همی است که امی روند را ادامه بتن تا فرهنگ خوبی که داریم ما جانشین فرهنگ های خراب و بد شود. بر نظر شما یک عروسی خوب، یک عروسی که در البته قدر مصارف نداشته باشه، چگونه یک مصارف یک عروسی باید باشه؟ همین قسمی که حضرت پیامبر گفته بهترین عروسی کم هزینه ترین عروسی است. بناهن ای هم در بخش اقتصاد مسئولیت های چیز در بخش اقتصاد تأثیرات خود را داره. ما داشتیم هزینه های پرمصرف را، عروسی های پرمصرف را ما گذاشتندیم که عروس و داماد تا آخر عمر از زیر قضیه از اونا خارج نمی شدن. اما فضل خدا الحمدلله که فعلا فرهنگ های نو فرهنگ خوبی به وجود آمده که ما بتونیم ای را جاگزین کنیم و تقاضای ما از خیر از وکلای گذر، از علمای محترم، از متنفذین خواهش ما ای است که ما همین فرهنگ را در بین جامعه ترویج کنه تا زوجهای ما که اقتصادشان ضعیف است اینا عروسی خودانا به وجه احسن انجام بدن. تشکر از اینکه امروز ما صحبت کردیم. من بیشتر از این مزاحمت نمیشم به خاطر اینکه وقت چاشت است که کار شما شروع شد. باشین، تشکر، لطف شما خانم. سلامت زنده باشین. بله دوستان، از قسمی که شما مشاهده میکنین دیگه امو نانم دیگه آماده است که بر چاشت البته در نظر گرفتار شما بیننده برنامه ما باشین. ما میریم به طرف این محفل که ببینیم دیگه چی ها را در زیر نظر گرفتن، کدام کارا را که در این محفل انجام بدن. بخیر بیننده ما باشین. بله دوستان عزیز، این عروسی دوست جمعی بنیاد شهدا بر 101 زوج عروس و داماد در نظر گرفته بود. 101 زوج عروس امروز دیگه به مراد دل خودان رسیدن. چقدر خوب میشه که هموطنای ما را دست کمک بگیریم، یاری کنیم تا امو به هوس ارمانشان برسن. امروز واقعا جای خوشی و خوشحالی است و نگفتن امانه که بنیاد بر عروس جهزیه همچنان برشان داده که امو لوازم خانه می باشه و بر فامیل عروس همچنان امو مقدار پول را در نظر گرفته بودند که 25 از نفر عروس داماد را می تونستن که اینا خبر کنند. واقعا جای خوشی و خوشحالی است که امروز هموطنان به مراد دل خودان رسیدن. امروز این بود برنامه ما که ما امروز آمدم از این کار نیک بنیاد خیریه شهدا بر شما برنامه داشته باشم تا برنامه های بعدی که سمعی هستم در خدمت شما قرار می گیره. شما را به خدای یکتا می سپرم. لایک، سابسکرایب و نظریات نیک یاد شما نره. خدا نگهدار شما.